غزل. از دیری مغان آیم ای آیم ای آیم، بگردیشی صحبام است صحبام است صحبام است. از دیری مغان آیم ای آیم ای آیم، بگردیشی صحبام است صحبام است صحبام است. در منزلی لا بودم لا بودم ای لا بودم، از باده این لام است این لام است این لام است. دانم که نگاهی او نگاهی او نگاهی او، ظرف همه کس بیند کس بیند کس بیند. کردستم مرا ساقی ای ساقی ای ساقی، از عشوه یا امام است امام است امام است. کردستم مرا ساقی ای ساقی ای ساقی، از عشوه یا امام است امام است امام است. وقت است که بکشایم میخانه رومی باز میخانه رومی باز. وقت است که بکشایم میخانه رومی باز میخانه رومی باز. پیرانی حرم دیدم ای دیدم ای دیدم، در صحن کلیسام است کلیسام است کلیسام است. پیرانی حرم دیدم ای دیدم وای دیدم، در صحن کلیسام است ای وای مست وای وای مست. کاری حکیمی نیست، دامانی کلیمه گیر کلیمه گیر کلیمه گیر. صد بنده ای ساحل مست ساحل مست ساحل مست، یک بنده ای دریا مست دریا مست دریا مست. صد بنده ای ساحل مست ساحل مست ساحل مست، یک بنده ای دریا مست دریا مست دریا مست. دل را به چمن بردم ای بردم وای بردم، از بادی چمن افسرد وای افسرد وای افسرد. دل را به چمن بردم چمن بردم چمن بردم، از بادی چمن افسرد ای افسرد وای افسرد. میرد به خیابان ها خیابان ها خیابان ها، این لاله صحرام است صحرام است صحرام است. میرد به خیابان ها خیابان ها خیابان ها، این لاله صحرام است صحرام است صحرام است. دلاویزش اسراری حرم پیدا اسراری حرم پیدا. دی کافیره که دیدم در وادی بطحام است در وادی بطحام است.
سیناست کی فاران است فاران است فاران است یا رب چی مقام است این مقام است این مقام است این هر ذره خاکی من خاکی من خاکی من چشم است تماشام است تماشام است تماشام است از دیر مغان آیم ای آیم ای آیم بگردیشی صحبام است صحبام است صحبام است در منزلی لا بودم لا بودم ای لا بودم از باده ای ایلام است ایلام است ایلام است